سلام دوستای عزیزم، بریم که با هم خیارشور تخمیری درست کنیم. یه خیارشور فوق‌العاده سالم و پروبیوتیک که با استفاده از پروسه تخمیر لاکتیکی یا لاکتیک فرمنتیشن تولید میشه و ترشی این خیارشور با استفاده از سرکه تامین نمیشه، بلکه به واسطه عملکرد طبیعی یه باکتری خیلی مفید به نام لاکتیباسیلوس تامین میشه. اتفاقا برای سلامتی بسیار مفید. در واقع وقتی سبزیجات تخمیری رو میخوریم باکتری های مفید حجمشون زیاد میشه و فضا رو برای باکتری های بد در معده و روده کم میکنن و کمک میکنن تا کربوهیدرات های پیچیده‌ای که میخوریم در بدن تجزیه و شکسته بشن و غیر از این عمل تخمیر موجب میشه تا یه سری از موادی که در خامخواری قابل دسترسی در بدن نیستن قابل جذب بشن و همینطور کمک به کاهش وزن، پشتیبانی از سیستم عصبی مرکزی، کاهش خطر ابتلا به پارکینسون و کمک به جلوگیری از سرطان روده بزرگ میکنه و کمبود و نبودش در دستگاه گوارش منجر به جذب ناقص مواد مفید غذایی میشه و نبودش در فلورای طبیعی بدن میتونه حتی منجر به عفونت‌های دستگاه تناسلی و ویروس HPV و سرطان رحم بشه. پس با این همه مزایا لطفاً از تخمیریجات غافل نشید. برای درست کردن یک خیارشور حرفه‌ای باید خیار کاملا تازه که گل سر خیار کاملا زرد باشه و خیارمون ترد و کم آب باشه استفاده کنیم. همچنین از ترکیب سبزیجات عطری مثل ترخون و مرزه و شوید استفاده کنیم که میزان شوید باید برابر اندازه ترخون و مرزه با هم باشه. به همراه 3-4 حب سیر تازه بزرگ و 1-2 تا دونه فلفل سبز تند بسته به میزان تندی که برای خیارشور میپسندید. بعد دونه دونه خیارها رو مثل یه پازل کنار هم توی ظرف شیشه‌ای میچینید. میتونید شیشه خیارشور رو به صورت مایل نگه دارید و خیارها رو بدون فشار کنار هم دیگه مرتب بچینید و اگر خیاری نرم و لهیده بود به هیچ وجه توی خیارشور ازش استفاده نکنید، چون ممکنه باعث هدر رفتن همه زحمتاتون و کپک زدن خیارشورتون بشه. بعد تو فضای خالی بین خیارها از سبزیجات معطر و همچنین سیر و فلفل سبزتون استفاده کنید. برای اینکه از کپک زدن خیارشور جلوگیری کنید باید تمام وسایلتون، دستهاتون و همینطور خیارها و سبزیها رو کاملا بدون مواد ضد عفونی با آب ساده چندین بار بشورین، توی آبکش تمیز بریزید و بعد همونطور که دیدید داخل ظرفی که میخواین خیارشور رو داخلش آماده کنید بچینید به طوری که حتما 2-3 سانتی متر از لبه ظرفتون پایین تر باشه موادتون. این مدل درست کردن خیارشور لازم نیست صبر کنید تا موادتون کاملا خشک باشه، همین که آبش رفته باشه کافیه و حتما آبی که میخوایم باهاش خیارشور رو تهیه کنید باید از شب قبل داخل یک ظرف تمیز بذارید تا کلور آب لوله کشی کاملا از بین بره و بعد به یکی از 2 روشی که داخل ویدیو میبینید میزان آب مورد نیاز خیارشورمون رو انتخاب میکنیم و توش 3% نمک میریزیم. یعنی بعد از چیدن همه سبزیجاتمون داخل ظرف خیارشور مقدار آبی که از شب قبل کنار گذاشته بودیم رو روی ظرف خیارشورمون میریزیم تا نزدیکی لبش پر میکنیم. بعد این میزان آب رو دوباره داخل ظرفی که روی ترازو قرار دادیم برمیگردونیم. دقیقاً به میزان 3% از وزنش نمک کوشر یا نمک بدون یود بهش اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و داخل ظرف خیارشور برمیگردونیم. یا از اول بدون اینکه میزان دقیق آبی که ظرف خیارشورمون میگیره اندازه بگیریم، اندازه نصف حجم ظرف
اطراف خیارشورمون رو 3% نمک بهش اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و روی خیارشور میریزیم. و برای اینکه خیارشور کپک نزنه حتما باید خیارها و سبزیها کاملا داخل آب قرار بگیرن. برای این منظور میتونید از یک ظرف اندازه دهنه شیشتون که تمیز باشه استفاده کنید و یا مثل من یک مشمع فریزر رو مقداری آب بریزین روی موادتون قرار بدید تا مثل وزنه عمل کنه و نذاره خیارها و سبزیجات بدون آب بمونن. و بعد با یکش یه پارچه نازک رو که قابلیت تنفس داشته باشه ولی از گرد و غبار جلوگیری کنه رو روی سر خیارشور فیکس میکنیم و به مدت 6 روز در یه جای تاریک و در دمای بین 20 تا 25 درجه سانتیگراد اجازه میدیم تا فرایند تخمیر انجام بشه. از 6 روز تخمیر همونطور که میبینید آب شفاف خیارشور حالت شیری رنگ پیدا کرده و کاملا ترش مزه است، ولی نباید روی سطح سبزی ها کوچکترین کپکی دیده بشه. توی این مرحله اگر خیارشور با طعم ملایم میخواید درب شیشه رو محکم ببندین و داخل یخچال قرار بدین تا فرایند تخمیر کندتر بشه و خیارشور 1 هفته تا 10 روز دیگه داخل یخچال کاملا رسیده میشه. ولی اگر دوست دارین خیارشور ترش‌تری داشته باشین میتونین 4-5 روز دیگه داخل دمای اتاق استراحت بدید، بعد به یخچال منتقل کنید. امیدوارم درستش کنید و از این همه سلامتی و خوشمزگی نهایت استفاده رو ببرید.